پیران تمام سفید گپ کنیم. بارگی در آمدن اول فایر کردن چوکیدارا کشتن 3-4 نفر دیگه که راپور داریم شهید کردن و بعد از باز داخل در آمدن. این در امسال ما است و تمام فامیلات هم در امسال زندگی میکرد و صبح که وقت انتحارات در آمده طالب معلوم نیست که چی میشه و ما هم شما میبینید که نمیمانه که ما بریم از مشکل خود اونجا رفع کنیم. نیروهای امنیتی است که ما نمیمانه داخل. امروز صبحی این عملات صورت گرفت. این عملات داعش در دور گرفت. عملات ما صبحی که آمدیم که هیچ کسی وجود نداشت که از این کار دفاع و ضمانت کنه. این موتر پلیس یک استاد بود و امانت مردم ما مردم منطقه و والی و کیسه به منطقه از هر مردم گفتن که بیادر کن اینی گپ اینی سخن از هفت صبحی الا 9 بجه کسی نامده در وقت زیر